جز بله طبع دارالفکر. در این کتاب بینندگان محترم تفسیر سوره قلم، القول فی قوله تعالی نون والقلم ما یسطرون 26763 همونه که نون ماهی بله زمین، فتحرکت الارض فمادت که فبسطت الارض على ظهر النون که زمین بر پشت ماهیه. با سند دیگر از تمیم ابن المنتصر روایت. این محمد ابن المثنى از رجال بخاری مسلم، حدثنا محمد ابن ابي عدي از رجال بخاری، حدثنا شعبه ابن الحجاج از رجال بخاری مسلم، حدثنا سليمان هو سليمان ابن مهران الاعمش من رجال البخاري ومسلم، عن ابي ظبيان من رجال البخاري، عن ابن عباس. این حدیث به شرط بخاری و مسلم باز به سند دیگر روایت کرده همون که زمین در پشت ماهی، باز به سند دیگر اینجا آوردن بله که زمین در پشت ماهی هست. با چندین سند اینجا روایت کرده که زمین بر پشت ماهی هست. خب بیننده